نوآوری در بیزینس مدل، آن چیزی که شما رو متمایز میکنه از اونایی که فقط بیزینس مدل رو میدونن. با من همراه باشید تو این اپیزود تا در موردش بیشتر با هم گپ بزنیم. سلام، امیدوارم که خوب باشید. من مانوئل هستم و تو این کانال در مورد استارتاپ و کسب و کارهای اینترنتی صحبت میکنم. اگه به این مباحث علاقه‌مند هستید تو این کانال سابسکرایب بکن، زنگوله رو بزن که هیچ ویدیویی رو از دست ندی، لایک و کامنت هم از من دریغ نکن. بریم ببینیم تو این اپیزود چه خبره. خب در مورد نوآوری در بیزنس مدل میخوایم صحبت بکنیم. خب شاید از خودتون بپرسید خب چون که بیزنس مدل رو توضیح دادی کجا تو این اپیزود، و عملا هر آن چیزی که ما باید در مورد بیزنس مدل بدونیم رو بهمون گفتی، اما یه جورایی فوت کوزه‌گری هنوز مونده، اینکه ما چطور و کجاهای بیزنس مدلمون میتونیم نوآوری و تمایز ایجاد بکنیم و حتی برای خودمون یک مزیت رقابتی خوب بسازیم. بخوایم سریع بریم سر اصل مطلب، از همون بلاک های اول بخوایم شروع بکنیم، بحث سگمنت مشتری و مسئله. پر واضحه که شما وقتی میخواید یک سگمنت رو انتخاب کنید، اگر مثلا رقیبتون داره یک سگمنت خاصی رو داره هدف قرار میده و داره روش کار میکنه، شما اگر بیاید نیش مارکت رو انتخاب بکنید، یعنی یک بازار گوشه‌ای رو انتخاب بکنید و اون رو اول کامل بگیرید و کم کم اون سگمنت رو بزرگ بکنید و کل بازارهای گوشه‌ای و بازارهای دیگر رو بگیرید و یه جوری به خودتون اومدید دیدید کل بازار رو تا حد زیادی برای خودتون کردید، این میتونه یک نوآوری بزرگ باشه. خب به همین راحتی شما یک سگمنت ویژه خودتون رو دارید و میتونید روش تمرکز بکنید و اون سگمنت رو بزرگ بکنید. این خودش میتونه یک مزیت رقابتی، یک نوآوری خاص باشه. همه رقبای شما دارن روی دسته‌بندی خاصی یا روی دسته‌بندی دیگه کار میکنن و شما اومدید روی دسته‌بندی که کار میکنه امتیاز داره، یعنی نمرش بالای. اگه میدونید نمره چیه، بحث ماتریس امتیازی که تو این اپیزود برید ببینید، رو اون متمرکز میشید. اما بحث مسئله خیلی مهمه. مثلا شما در نظر بگیرید که زوم، نمیدونم اسکای روم، الوکام و امثال همه نمونه‌های داخلی و خارجی هستن که به عنوان یک ابزار اومدن مشکل ارتباط بین‌المللی آدم‌ها، ارتباط دور آدم‌ها رو حل بکنن. اما ای سمینار اومد یک مسئله دیگه رو شناسایی کرد. گفت اوکی، شما اتاق رو دارید، اما پر کردن اتاقش رو کی قرار انجام بده؟ بله، اگر شما اهداف آموزشی دارید، یک اتاق خالی یا حالا یک نرم افزار زیرساخت میتونه کار شما رو راه بندازه. اما اگر هدفتون درآمدزایی هستش، این اتاق باید پر بشه. و کی براتون پر میکنه؟ ای سمینار. هر دو داریم یه کار میکنیم. ما مثلا زوم و اینا دارن به هر حال این داستان وبینار رو و این ارتباط بین‌المللی و کلاس و ارتباط دور رو دارن حل میکنن. اما یکی میاد مثلا یه جور دیگه حل میکنه، یک مسئله رو گیر میگه اوکی، یکی فقط یوزر میخواد، یکی نمیگه محل برگزاری میخواد. من روی یوزره تمرکز میکنم، اون میاد روی محل برگزاری تمرکز میکنه. پس این هم میتونه یک بخش دیگه‌ای برای بحث مسئله بود. اما ارزش پیشنهادی، الا ماشاءالله در مورد ارزش پیشنهادی صحبت کردیم و کلی هم اپیزود من اینجا ضبط کردم، میتونید ببینید و کامل قلب کسب و کار شماست و میتونه متمایز و نوآوری خاص خودتون رو ایجاد بکنه. رقیب داره چیکار میکنه، شما دقیقاً یک دلیل دیگه‌ای به آدما بدید. ارزش پیشنهادی داره همینا میگه، یک دلیل خاص و یونیک شما رو نسبت به رقبا متمایز میکنه. یعنی مشتریتون برای حل مشکلشون راه حل جایگزینش رو بذاره کنار و به شما توجه بکنه. خب اینم که کاملا مشخص. اما برای بحث راه حل، حتی بحث راه حل هم میتونه یک نوآوری خاص خودش رو داشته باشه. بیایم اینجوری بهش نگاه بکنیم که یه نفر از نقطه A به B یک مشکلی رو پیدا کرد. از نقطه A به B میخواستم برن. یکی اومد یک مسئله رو شناسایی کرد که یک راه حل داد. مثلا چی؟ بیاید با اسب. یه زمانی گفتن خب اسب مشکل داره، بیاید با درشکه برید. حالا خسته نمیشه و هزار تا داستانه. یکی اومد گفت حالا چرا درشکه؟ بیایید با ماشین برید یا با این اتومبیل برید. یکی گفت نه، اتومبیل رو بذارید کنار، بیا با هواپیما برو. یکی اومد گفت نه، هواپیما تو فلان، با جت برو. یکی گفت با هلیکوپتر برو. الان مثلا نمیدونم میگن که نمیدونم با موشک برید و هزار تا داستان دیگه. یعنی همینجوری میخواید ادامه بدید. یکی مثلا میاد میگه که نه، من این نوآوری میام به خرج میدم، این مسئله رو جور دیگه ای حل میکنه.
پس تو این بخش، تو این بلاک ما میخوایم بگیم که مسئله به نوآورانه ترین و خلاقانه ترین حالت خودش باید حل بشه. اینجا دقیقاً اونجاییست که شما یک ایده نوآورانه میتونید داشته باشید، اینجا توی قسمت راه حل. اما شاید باورتون نشه یکی از مهمترین بخشایی که میتونه برای شما مزیت رقابتی ایجاد بکنه و تمایز ایجاد بکنه برای شما جریان درآمدیه. اصلا شک نکنید. یک مثال بهتون بزنم. ببینید شما مثلا میخواید وارد بازار رقابتی تاکسی های اینترنتی بشید. همه تاکسی اینترنتی ها دارن از یه جریان درآمدی کامیشن استفاده میکنن. من میام از حق اشتراک استفاده میکنم. یعنی چی؟ یعنی سگمنت کارمند، سگمنت دانشجو، سگمنتی که تکرار پذیری زیادی در طول روز داره و خیلی رفت و آمد داره، شما میتونید اشتراک بهش بفروشید. بگید آقا مثلا این نقطه A به نقطه B به صورت متوسط عددش مثلا 100,000 تومنه، در ماهش میشود 3 میلیون تومن متوسط. حالا 5 روزم نریم مثلا 20 روز بریم، 20 روز بشه مثلا x تومن. حالا اون x تومن یه تخفیف براش در نظر بگیر که اینجوری آدمه حس برنده شدن بهش دست بده و بیاد این اشتراک رو بخره، هم به نفع اون هم به نفع شماست. قاعدتا اون که هر روز نمیره، شما به قول معروف یه پول گنده گرفتی و یه جورایی دیگه اون داستان تکرار پذیریش و برگردوندنش و ریتنشنش رو نداری. به همین راحتی. یا مثلا دیدید توی رستوران ها میان خب بای دیمند یا بای اوردر پول میگیرن، بر اساس هر سفارش پول میگیرن. یه سری اومدن کلا نرخ ثابت در نظر میگیرن، فلت ریت در نظر میگیرن، میان میگن که اوکی کلا بوفه است مثلا 500 تومن 600 تومن بده بیا داخل. خب اینجا مشخصا حساب کتاب شده دیگه، آدم به صورت متوسط چقدر هزینه میکنن. خب همه که نمیان اون تاپ رو بخرن مثلا 1 میلیون 2 میلیون ضرر بزنن یا بخورن، یه سری میان نمیدونم یه بشقاب کوچیک میکشن میخورن تمام سیر میشن. و نکته‌ای که وجود داره اونجا یک سود بلند مدتی بر اون آدمه ایجاد میشه. حالا یه مثال دیگه حالا به ذهنم رسید، برای واسه تفسیر میاد میگه که آقا شما اگر برید به یک مقصدی، همیشه برگشت از اون مقصد یعنی از نقطه A برید به نقطه B، از B میخواید برید به A 30% تخفیف داره هر زمان که میخواید این کار انجام بدید. این هم یکی از نوآوری هایی که میتونه در جریان درآمدی اتفاق بیفته. حتی شما در هزینه هم میتونید نوآوری به خرج بدید. مثلا همه دارن نمیدونم از یک سرویس یا از یک هزینه سربار و هزینه بزرگی دارن، حالا میخواد منابع انسانی باشه، میخواد مارکتینگ باشه، میخواد زیرساخت باشه، شما میایید به یک راه حل خلاقانه‌ای هزینه میکنید که به مراتب هزینه‌هاتون رو کم بکنید. این هم میشه یک مزیت رقابتی عالی باشه. همه دارن نمیدونم هزینه سرور میدن، شما میاد یه کار میکنید این هزینه 1/10 بشه. یا مثلا هزینه نیرو انسانی، مثلا اون آدم داره یه کاری رو با مثلا اون رقیب داره یه کاری رو با 100 نفر انجام میده، شما 10 نفر انجام میدید. اینجا مثلا اومدید از هوش مصنوعی از فناوری استفاده کردید. پس اینم از این داستان ساختار هزینه. اما شاید این سوال براتون پیش بیاد که خب ما اگر بیایم یک بیزینس بیرونی، بیزینس خارجی رو کلون بکنیم مثلا تو ایران یا کپی بکنیم تو ایران، آیا این نوآوری‌ها، این خلاقیت‌ها برای طراحی بیزینس مدل نیازه؟ میگم بله و 100%. درسته اون آدم یک رقیب داری که اونا رو تست کرده، چک کرده و خب عملاً کار تا حد زیادی پیش رفته، اما اون نبوغ شما زمانی هستش که بیزینس مدل خودتون رو برای اون استارتاپتون داشته باشید، حتی اگر کلون باشه. اگر اون مثلا میگیره کامیشن، مطمئنا اینجوری نیست که شما کامیشن بد بیای بگیری. مثلا مثال براتون میزنم، خب ما رول مدلمون همون کلونی که حالا انجام شده قبلا خب ما نداشتیم، مثلا ما رویداد آنلاین بودیم. اما حالا بگیم مدیریت ایونت، یک سایت اسمش ایونت برایت روی بحث کامیشن، رو بحث کمیسیون از فروش بلیط و حالا نهایتا تبلیغات با یه درصد کمتری داره متمرکز میشه. اگر منم میخواستم بیام مثلا رو کامیشن متمرکز بشم، باور بفرمایید که این رشدی که الان دارم رو نمیتونستم داشته باشم، چون اون حجم بازار بزرگی که اون ایونت برایت داره خب برای من کافی نیست. من اگر میخواستم اون رو انجام بدم خب چند وقت پیش بعد برشکست میکردم میرفتم، چون این چرخه نمیچرخید برای ما اومدیم چیکار کردیم؟ یه تغییر جریان درآمدی رو کردیم، متمرکز رو شدیم روی تبلیغات و ساختار تبلیغات.
یعنی ما اومدیم تمام اقسام مختلف تبلیغات رو در نظر بگیریم. ما برای اولین بار توی سیستم مدیریت ایونت تبلیغات ادبج اضافه کردیم. یعنی این تبلیغات ادبج و سفارشی که حالا برید تو سایت این سمینار میتونید ببینید، برای اولین بار توسط ما اومده شد. چون ما اومدیم تو ذهنمون گفتیم خود چطور میتونیم از کانال‌های مختلف درآمدزایی داشته باشیم. وقتی یه یوزر بیس زیادی داره وارد سایت میشه، 1.5 میلیون یوزر داری، خب اینا رو چطور میتونی مانیتایز بکنی، پول ازشون در بیاری یه جورایی. و ما اومدیم به این استراتژی رسیدیم که اوکی ما میتونیم از جاهای مختلف پول در بیاریم. مثلا همین داستان گوگل ادزی کردیم سیستمو، یا مثلا جایگاهی اون بج ادز داره، یا حتی تبلیغات هدفمند رو اضافه کردیم، یعنی که بر اساس کلید واژه، بر اساس چیز دقیقاً مثل گوگل ادز و کلی چیزای دیگه که حالا در ادامه توی سمینار میبینید. پس همینجوری که دارم میبینید خب درسته اون سیستم، اون کسی که ازش کلون کرد رول مدلتون خب کار کرده باشه، ولی شما به عنوان کارآفرین وظیفه دارید که بیزنس مدل خودتون رو برای استارتاپتون دیزاین بکنید و هر چقدر میتونید نوآوری به خرج بدید بر اساس فرهنگ سازمان اون کشورتون، جامعهتون و بازخوردی که از بازار میگیرید. چون استارتاپ شماست که باید پروداکت مارکت فیت رو تجربه بکنید. خب ممنونم که تا الان با من بودید. امیدوارم این اپیزود به درتون خورده باشه. محتوای این شکلی برای کسب و کارها و استارتاپ ها میخواهید و تا الان هم سابسکرایب نکردید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله هم بزنید هیچ ویدیویی رو از دست ندید، لایک و کامنت هم فراموش نشه. دمتون گرم، تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.